حضرت ایوب علیه السلام پیغمبر صالح بود که خداوند به او ثروت، فرزندان و زندگی پربرکت عطا کرده بود. ناگهان آزمایش سختی خدا آغاز شد. مال و دارایی ایوب یکی پس دیگر از دست می رفت. سپس مصیبتی وزنین‌تر فرا رسید. در یک حادثه همه فرزندان ایوب از این جهان گذشتند. ایوب علیه السلام به بیماری سخت گرفتار شد. مردم از ترس بیماری از او دوری میکردند. همسرش رحمه با محبت و وفا در کنار ایوب با صبر ماند. وی برای او خدمت میکرد و غمخواری میکرد. ایوب علیه السلام با تمام دل به خدا مراجعت کرد. دعا کرده گفت: خدا داد و خدا گرفت، شکر به پروردگار. خدا به ایوب امر کرد که پایش را به زمین بزند و همان لحظه آب شفا از زمین برآمد و بیماریش شفا یافت. و خداوند به ایوب برای صبرش مکافات داد، دارایی و فراوانی، فرزندان و شادی به پایان عطا کرد. حکایه حضرت ایوب علیه السلام عبرت است. صبر و توکل به خدا به مکافات و برکت فراوان میرساند.